البته معقول است. چه کنتر بجیم، چه کنتر دیر میشد. لطفایم بچم از خاطرت نبرند. السلام علیکم جناب میرزا اکرم بای. شما با این طرف دخترتون با حولی میونه گذارم. تقصیرم. شما همیشه در حق این غلامتان لطف و مرحمتتان را دریغ نداشته بنده نوازی میکردید. خوش. تقصیر. کمینه یک عاجزه دارم. به کنیزکی جناب عالی میارزیده باشد میگفته امید کرده آمدم، اما اول خواستم که یک جنابشان را دیده مصلحتشان را گوش کنم. عاجزت چند ساله؟ نه به 15 قدم منتقصیر. اگر امیری بنده نوازم به این عاجزه من، به این نوع نهالک با یک التفات نظر میکردن، باور کنید حسنش موافق خودش. جناب عالی کنیزکشان بسیار با عاجزه ای تو محتاج نیست، اما ایلاش عاجزه ای تو روی کشی پیشکش شود، اما خودی پیشکش چیست؟ خودی پیشکش؟ خودی پیشکش هرچی که شما مصلحت بینید. خودتان میدانید تقصیر. من چی گویم؟ خوش تقصیر. قیمتی خودت میدانم. بسیار خوب بسیار خوب. نباشه تقصیر من یگان پیشکش ارزنده تق کنم. همین دار. من مصلحت میدادم اما چی دانم مقصد تو چی خاری؟ دلت چی میخواهد؟ راستش را بگوی. میری یگان ولایت شدن میخواهی؟ در دربار صاحب منصب شدن؟ یا از جناب عالی برای تو یگان یرلیق گرفتم؟ از خودتون کم نمیمونه که تقصیرم. کاش که همین طرف شود. عشق آقا باشگی 100 تنگ. آهرم سیاه. میراخوری 150 تنگه. این منصب های از همه ارزان ترین. اگر غیرت کنی منصب از این کلانتر هم گرفتن ممکن. میرزا اکرم بای تو کو املاکدار غیشدوام بودی، بعد جناب عالی تو را رئیس کرده به قبادیان فرستاد تا اینکه در آنجا حامی شریعت و ناظری تجارت باشی. چی می شود که از جناب عالی به تو مرتبه حاکمی بلجوان را گرفته دهم؟ یرلیق این منصب 1000 تلا. در دو بلا کتان نگیرم تقصیرم. درود میانه که میشکنه تقصیرم. در دو بلا تا نگیرم آخر کمتر کم کنید بلا تا نگیرم. آخر حالی باز برای همون پیشکش جناب عالی باز من یک خورجین پول هم لازم که آخر تقصیرم. من چی با تو اینجا مال خرید و فروش کرده ایستادم؟ مگر خواهی همین نخواهی خودت به حضور جناب عالی در آمده یرلیق گیر. سیده از جهلتان فرید تقصیرم، از جهلتان فرید. دیگوزار مرحمت گفته این شما شود. من راضی، شما راضی. آمین. الله اکبر. تقصیرم. بارک الله بارک الله میرزا اکرم بای. بارک الله. ما راضی خدا راضی. آمین. الله اکبر.
دختری دادیش آفرین السلام علیکم. و علیکم السلام. کنی پیش گذر. پیش گذر. به شبستان جناب عالی یک ماهی منور برآمد. بیا مرهمی جانی جناب عالی، بیا جانک من، تو را به پیش امیر بخارا ببرم. شکر. ای مشعل فضل و دانش، کنی یابید با پابوس شما کی آمده است؟ من چی دانم ای یخش بیکی وفاداری من، ای ودایچی صادق. اگر تیر تخمینتان به هدف رسد یک ورتش جنگره قرضدار می شوم. نخواد کی میرزا اکرم. آفرین، حق است و راست. ای اولیا شده دومان جناب عالی. ای از افت و بشره این ابله من بیزار دف شود. جناب عالی، وی ابله عادی نه، بلکه سرلشکری ابلهان است. برای چی وی را آوردی شیطان؟ این دفعه وی به جناب عالی یک سوغاتی خیلی گرانبها آورده است. خیر. سوغاتی به حولی میانه فرستاده شد. چه خیلی است؟ جناب عالی، مای دیکک زاچه باز از کجا یافته است؟ عاجزه خودش میگوید که به کنیزگی جناب عالی میبخشم. خودی قاری همین زمان به تهنیت جناب عالی رسیده می آیند. چی می شود که تا آمدن آن کس شما یک سوغاتی را می دیدید؟ مرحمت. چی خیل تقصیرم؟ عجایب عجایب. اکنون به قاری چی عمل میدهید؟ آخر پیشکش کردن دختر خود از دست هر کس نمی آید. بله، از دست هر ناکس نمی آید، ولی هر ناکسی سزاوار این مکافات است. آفرین به ذکاوت امیرم، آفرین. الها پایه دولت امیرم استوار و شمشیرشان برا باد. الله اکبر. یرلقی قرول بگیدی هم مگر یا ایشی آقا باشیگی؟ جناب عالی، به وی یرلیغ حاکمی بلجوان را ده دومانید. آخر 3 سال می شود که این یاخی های لعنتی خراج را کم می دهند. اکنون که میرزا اکرم وای به یک حساب پدر عروس شما می شود. پدر عروس نه، پدر کنیز. بگذار پدر کنیز باشد.
رحمتی خیمه از عملش بیکار کرده بودند. اکنون شما یک مهربانی کنید میارزد جناب عالی. تو از وی رشوه گرفتی کله عیار، راستش را گوی. نه جناب عالی، وی خودش وعده کرد، من یگان طمع نکردم. چند پول وعده کرد؟ کزایی چند؟ اگر حاکمی بلجوان شود 1000 طلا. بیرو به خزینه سپار، به میرزا اکرم یرلیغ نویس، من او را حاکمی بلجوان تعیین میکنم. اسبها را به سیسخانه دربار سپاره. به چشم. مرحمت. با سلامتی امیرم از معتبران غیژدوان غلامشان میرزا اکرم بای ولدی میرزا رحیم بای از مرحمت حضرتم به عمل جلیله حاکمی بلجوانی سلطنت بخارای شریف سرفراز گردیدند. جناب میرزا اکرم بای، انا 3 سال می شود که ولایت بلجوان قحطی و ملخ را بهانه کرده از خراج لازمه گردن می تابد. شما باید همین سال قرض را برگردانید. جریمه هر ساله آن 100,000 تنگه است. امینم که شما گناهکاران را جزا می دهید. مبارک شود. مبارک شود. مبارک شود. مبارک شود. مبارک شود. مبارک شود. بسیار گندم چیندی؟ نه این نیم تاقی. ای ایتی کم بوده کو. ایمه بچه بسیاره. ولی من برم اپای گلیزار با ما گندم برانی با مزه میکنه. این نحکی جوبی. اوی لعنتی ها، ای چی کاری کرده گتان ها؟ آنه این خودکاری رو بیده پسرا افزرا افزرا میگویم انا تو لعنتی این خودسری بینه گندمی مال حاکمیت تزریق کرده. انا تو لعنتی این بینه این بینه با آتش رفته با آتش خونی بنی آیه بینی خونی بنی. چیکار باید؟ حسن جان چیکار شمی؟ کم تر خوشت چینده گندمای رستگی را گفتم که تو با ما را گندم بیرون نکنی. جابیر ما را سخیرهای دوست گفته گندم را بزایم پرتوفته با پوچش. آچش؟ آچش؟ چی شده؟ گلیزاری جبیو ای جابیری لعنتی دادرای ترالت کرده. الهی خانه حق بسزه جابیر روزی نیک نبینی. حاضر ما میو جابیر سرکای مرا گرفته در لای پرتو بلغتش امغه زد در روم امغه زد گوشای دولت کشید. حتی حسن لابای حاضر بس کن گلیزو چی شید را نگاه کن. حتی حسن گوش کن بچه ها چی میگن یک بار احوالشو نبین ای خدایه چی میخندی
جابری لعنتی بچه های ما را رد کرده آتشان باشه میخنده چل زد داشتم باشه داده سخت زد آتش شنیده ایسته بچه چی میگه زد آخر زد خانه جابر بسوزه الهی اگه نکن یکم کاره باز روش سیاه ایسته نگوریزه ایسته نگویم ایسته اینجا بیا تصور توی لعنتی من شما را نشان میدهم چو جنوان چو من جابر مدرد قبیدم سر روزی احتر خانت بسوزه الهی بابا دادر پایی بزنی حالا در چشی آتش دختره تگیر چو میگویم چو بچه ها رو باز زدی ها بدم اگر باز دزدی کنن آنه زارشان نشان میدیم فهمیدی مردو شونه همین گناهگار است که یک چند سرک شده است یک توقی گندمی ریختگی شده است سگی گزنده چی گفت؟ سگ گفته سگی گزنده گفتم من برای این گفت زده دندانم کمی شو وای آچه کایی بوده چرا چی میخری؟ کمان خواهد شادی سر روی داد برای چی تو نوکری مرا زدی؟ از خدا کشه خر باشی کمان تو یک آدمی بدتمیز با آرو ناموس و نخواد با همین نوکری بیتمیز سر با سر شیا باز در پیش نظری مردم اسیر اگر نوکرتان عقلدار میبود من نمیزدمش گویم که ای به خود شما که به عقل را نوکر گرفته تقصیر وی مرا سگ گفت سگی گزنده گفت تو را تعریف کردی پیش درو داروغا باید مثل سگی گزنده باشد من حیرانم موسی تو یک آدمی عاقل از داروغا آدمگری طلب میکنی گری کجا؟ او کاری وی دستگیر کردنی دزدان و پاسبانی کشدار باشد گناهی وی چی؟ باز تو را لد داد نوزنیوار زدی برای این کارت من تو را حتما باید جزا دهم میگه جزا دهم که هم تعذیری تو شود و هم فایده خزینه سلطانی اگر من تو را جزا ندهم این فقرای دره مختار دلیر میشوند همین بعد از دادنی باج و خراج روی میتابند تو خودت میدانی که باج و خراج را با چی مشقت با چی جنجال و خرقشه به دست میارم سنگلی اینجا بیا دیدی خودت بچه تا دیدی من از کجا دارم مایل در پیش اکدیم زور دولت خواب درون پیش بشینی عطای حسن بسم الله کن چی گپ شد؟ جریمه کرد جریمه؟ چند تنگه؟ 100 تنگه طلا مایروم سیاه 100 تنگه املاکدار ارواح پدری مرا حرمت میکرده است انا و خوشپولی تناپولی میرانه محقانه را هم به بالای جمع کرد و روزی جامعه 455 تنگه آورده میدهی گفت ای خدا خانم سو اوچه جون گریه نکنی اوچه جون جان شیرین من باید که تا روزی بازار کمش 375 تنگه پیدا کنم نباشد خرزم در هر 5 روز نیم برابر زیاد شدن میگیرد اوچه جون بس کن پول جریمه سبیل مانده را از کجا پیدا کنم مگر اینکه اسبم را فروشم نه مردی کوهستانی به اسب چی مرد است اون مثال مرغ به بال و پر است
یا همین گاوی جوزکشم رو فروشم؟ نه، یا حولیم رو، باغ رو. اونگاه ریسک و روزی کودکان چی می شود؟ زندگی بیا دادارم که میگردی خیره یک جو امید الله اکبر نصیب کند اینم بعدش هم حق حلال منم اینم بخش میدم بگیر بیا کن من راضی این محمد 375 تنگه هست. حالا بودگیش همین باز 80 تنگه دیگر قرضم آن تقصیر تا تیر ما صبر کنم. راست طبقی آبا بیار تستن به انصاف مقبن تاقیم را ته خدا تاقیت را میدهد. حالا من سزایی تو گندم دوزن نشان میدهم. پسر آبا بر آبا بر دورتر بر اوی گره گاوه کش گاوه ایه منسوس جناب جابیر گناه این مردش چی که دستاشو بستی؟ را نگیر که این دشمنی اشدی جناب عالی است. خطا میکنی جناب جابیر. این مردک 2 سرباز برای امیر تیار کرد. یکی یک تاقی گندم ندارد که شکم بچه‌هاشون سیر کند. مسخره بازی به تو نمیرسه واسه. را برای خودت و کاری من خلل نرداد. فهمیدی؟ آمده برادرها من مسخره بازم. چی مگر من یکون شوخی کردم؟ آخه شوخی کرده باشم نه به این گریه یادم میآید. نازیم خودت مرد گیر. در کجای نباشی من تو را میکوبم و میابم. رحمت دوست برادران خودتان شاهد. من میخواستم که کارها بنفسی شود لیکن بنفسی نمیشده است. خودت مرد گیر. با من رحم کنید بابا شاهایم رحم کنید جناب جابیر شوهرم رو سر دهید این چی روزی سیاه بود مردم احتیاط شود گرزد جاگینا خبرا قیصری نشون بده
الله اکبر الله اکبر سمی الله لمن حمیده الله اکبر شو علی تستر راگر تستر شو شو باش باش گردون باش باش بگیر آبان پارا خفانمان بستره کن جو کش خفانمان بستر کش هر کی رام کند هر کی این دیو را سواری کند صاحب این عامی حاکمی عالی قدر میگردد یعنی شعر بچه ها وقتتان را سنجیده بینید خانه یگید اصلی یگید وای بابا mana olmaz جدیدی حقیقی بارکالله olmaz کنی سوار شو قنه بینم قنه مطمئن چو نیکن واسه رو آوردیم بله بندی دستش کشید خوب شده است انا همین دار شکتر دار یکان جگت حتمه کنی کم داری داخل هست کنی هست وای بابا انا این یکی درته کنی سوار شو یگید کنی سوار شو گرام میمونم نمیتونم من نمیتونستم کنی ای نر شیرهای بلجوانی اگر هر کس همین اسب رو رام کنه 50 تنگه طلا میدهم میگیره
و بالایش خود اسب را هم میدیم. یعنی؟ ها بزنید همین خیلی یک مرد جفت میشد یا نه؟ من هم تو هم از اسبا خلاص شدیم نه؟ اکنون حاجتی به بخارا رفتنی تو نیست. تو هم حق حلالت را گیر از پی کارت شو برادر. مزد گلبون در 2 هفته به 14 سر اسب، هر سری اسب نیم تنگگی جمع الجمع این می شود، یعنی مثلا 98 تنگه می شود. اکنون از همین 98 تنگه یعنی مثلا روز آمدگی تو من 7.5 تنگه به تو داده بودم. نه داده بودم، انا همون 7.5 تنگه میگردونیم. و من به تو پوز یک لازمی و چارک و یک کم خریده بودم که برای چی تو در این باره قبل میدونی؟ انا دیدی تو چه مغمدیر هستی. خیش که باشد همه این رو هم حساب میکنیم، همش میشود 100 تنگه. انا اکنون حساب از روی این حساب شد. من این حقی تو مردی کار گیر. اتاقایی لباس و چارک از آشناتان به پول گرفته بودید کو؟ چی گفتی؟ به پول؟ اکنون تو اشتر لپ هم زبان برآوردی. اگه سری شکلت باد خورد تو بر این جیانه. خوجاین من گدا نیستم. با من خیر و صدقات هم در کار نه. حق خدمتم رو به تو بخشیدم چون که تو از من بینواتر بوده ای. تو از من گداتری، تو غلام زری، تو گدای زر هستی. ما سر شو. سکل توی دامن بتر. حالا گدا نباشی انا اکنون تو گدا میشوی. جوانی مرگ بالی پول گیرد توی الهی نان گفته کلوخ اگه از جوانی مرگ گدای جلهندی. بیا جی گت هاتمه خیلی کمتری داخل هست جانه هست. اوی بابا انا این یکیت راضی. بسیار خوب. کنی سار شود کنی. مرحمت. خلایق اگر واسه اسب را رام کند حاکمی آل قدری ما از گناهش میگذرند و او را آزاد میکنند. میلش به بالایش باز اسب را هم میدیم. پروردگارا مدد کن، شرمنده نکن. یا بیرم بارکالله تو مرد دلاور بوده ای. من گناهی تو را بخشیدم. تو اکنون آزاد این است از آنی من است؟ قول من قول. تفسیر اکنون من آزاد شده باشم به شما یک عرضه دارم. کنی؟ لجام املاکدارانتان را کشید نمانید. آنها فقیران را غارت میکنند، خانه بردوش میکنند.
نخود که امیر و حاکم از گرسنگی مردن خلقان را میخواسته باشند. پناه خدا گپ همین. وای دشمنی من است. کنی او را دریافت کنید. آدم نفرید. اوه حیفی است. چو جوان چو بجنبه هیچی خورده امروز یه در کلای کاک بود. واسه درام کنن میگم. واسه اکا این آدم ها کی باشن؟ یه آدم فرستاده امیر بخارا یخشی بیک انا ویاش مرزا اکرم میری بلجوان. ای راستی؟ آی خلایق دو بلواگری که در دیهه اشور داروغه را زده کشته بودند امروز با فرمانی جنابشان به قتل رسانده می شوند. جنابی اودایچی، جنابی یخشیبک، الها برکه یابید. از یک قاشق خونی اینها گذرید. آنها گناهکار نیستند که به حال زن و بچه هایشان رحم کنید. آنها را به کشتن ندهید. این دو عبرت گیرد فقرا. هر کسی که از دادن خراج و زکات سلطانی سرکشی میکند یا بدکرداری و یاغیگی میکند ما همین طور سزایی میکنیم. شهر به دروازه و ملک به صاحب نه. مملکت پادشاه دارد. پادشاه املاک دارانی پادشاه چی حکمه که میبرارند برای فقرا روا میباشد. برای آدمانی سرکش زندان است، دار است، چوب و دره است تا که مال پادشاهی از چشم جناب عالی پنهان نکنند. نشید نه از کیسا. بارک الله بارک الله. خیریت که عقل تو بی‌تمیز همین را گرفت. کیسه جناب عالی چیست؟ خزینه است.
چشم جناب عالی جهان بین است. اگر در خزینه زر باشد جناب عالی با سری بلند به عالم می‌نگرند. آن زکاتی که جناب عبدالقیوم از شما چیده میگیرد مثل خیشت است در پایه سلطنت مقتدر امیرم و هر کسی که از دادن زکات و خراج سرکشی میکند دشمن اشدی سلطنت است. آره. سزای این کرنمک ها تنها کنده جلاد است. بالحق تیغ عدالت جناب عالی کن نشده است. سردارین این یابایی ها انا همین است. انا همین یاغی و دیگر از دست ما خلاص نمی شود. جزایش رو می بینم. ایسته صبر کنه. برادران فقیران بگذار امروز در خاک دیارمان خونی ناحق نریزد. جناب میرزا اکرم بای ما امروز برای آن بلنزی شما آمدیم که پیش آن همه خون ریزی را گیریم. و سربازانتان گوید که بین مردم تخم نزاع و دشمنی نکارند. دانسته باشید که اگر از کوه یک سنگ جر شود در روستا میبرد. بیایید بنغزی از هم جدا میشوید. پاسبانان خیلی گریه دارم. نه راست میگوید این کمبغل. خدای تعالی گواه است بر ارادت ما. خدای تعالی در دل ما رحم جا کرده است. با شرافت پایداری سلطنت امیرم این جنایتکاران را عفو کنید. بگذار تقصیرم گفته شما شود. هر آن کاری که شما میفرمایید واجب است. من آنها را آزاد میکنم. با نام جناب عالی اینها عفو شدند. آی جلاد تیغت را به غلاف انداز. واسه الهی عمرت دراز باشد. تو ما رو خلاص کردی. ما با تو میرویم واسه. با تو میرویم واسه. با من نه همراه ما باشه. برادران فقیران شنوید ما امروز ظالم را بار آخر بنغزی تاکید کردیم. دیگر صبر و طاقت نماند. اگر آنها باز جبر ظلم کنند ما هم خب نمیشینیم. تیغ کشند ما هم به غزوات برمیخیزیم. فقرا ظالم گرگ باشد تو شیر باش. ظالم آتش باشد سیل باش. برادران من میگویم همه‌تان شنوید. از این بعد هر شب به کوی سرسقا نگاه کنید. یک شب در تاریکو علامت را که دیدید گلخن تاریکو را که دیدید تیار شوید. خواب باشید بیدار شوید. بیدار باشید سوار شوید. همه بدرای مختار میخوانید. هر جان جان قرار بیست قانونت دولت امیر نرس گفتمای بیو ریزو ریزو کجا رفتی ریزو؟ بیچاره ریزو وی اکای سنگلی بیهوده رنجان. بدین وی کجای غیب زد. بد پیدا شد. او چم بر به خانه جغ زد. نامد. دوستت میدارد. برای همین از پست اومد. ای دگانه جان شرم نمیداری. این خیلی گپا را میگویی. بیا مان این خیلی شوخی خاطر. خیر اگر تو رو دست داشته باشد چی؟ در رفزه نیوی میشدم لیکن سالم نرسیده است. ناشگرید تو گفتن میخواهی که من پیر دختر شدم ها؟ نباشد چرا صبح سرخ شدی دگانه جان؟ گویا که تو را علاقه نکاح کرده باشم. آیسته کمی آنسته و فکرم به این طرف انا آنها رفتیم با اون طرف آیسته هر دو میگیریم هر دو رو بنده هر دو رو میگیریم یک تشو میگیریم یک تشو بسیار کامل
چی میخواهی؟ پسر را گرده آخر یاری دهید مردم یاری دهید حاضر گلسانه ریزو آدمانی امیر بولیزو رو دوست دیدم زود خلاص کن من به دیگه خبر میدیم یعنی بفرمایند خوش چطور؟ بارک الله بارک الله دختر نه گوچیزه بکن مردم مشعل به دست این سو میگویند یا نجات یا مرگ میگویند. جناب یخشبیک من شما را مدتی تنها میمانم من زود برمیگردم. کنی چقانتر زود آتش کشو. خوب شد است بکم کنی زودتر باشد کنی زود بابالا زودتر چقانتر زودتر با این طرف
بدکاری تو مرا خبردار نکردی لعنتی چرا به من از دزدان و غارتگران و قاتلان خبر ندادی؟ چرا؟ گمزن آخر من به جناب عالی چی جواب میدیم؟ خانم به پشتم شد رزم سیاه شد مرا خدا زد خیز گم شو زود نصیب الحاج آخم را دعوت کن کنی تیز باش ای خدا رضا تو دختری مرا از مرگ نجات دادی از شرمندگی هم تو با من خدمتی فرزندانه کردی رضا جان من تو را پسرخواندی خود گرفتم بیا در خانه ما زندگی کن خانه هم سوخت آجی اگر جناب عالی کشته شدنی زکاتچه‌شان را فهمند بالله از این بیچونی چرا به سری من غضب میکند خانه هم میسوزد حاجی باور کنید خانه هم به پشتم میشود الهی برکه یابید حاجی یگان مصلحت دید در نامه که به دارالاماره میفرستید همه عیب را به گردن 3-4 نفر دزد و اوباش و قاتل میزنید شور و بلوای فقرا را ننویسید هرگز مبادا جناب عالی و شور و بلوای فقرا شما را عیبدار کنند هرگز ننویسید مصلحت این است که سرکرده هایشون را آسته بی غوغا و توپلن دستگیر کنید اوچه جان ریزا اومد نه سلام اوچه در پیشی پاک بخشم ریزا خیریت آمدی چشم مدره تو چور بود آبروی مرا برداشت سری مرا از زمین برداشتی گلیزار لباسای ریزا را بیا اتای حسن ریزا آمد بیا الهی خانه من قید بسوزه روی املاک دار سیاه شوه الهی من وقتی فرزنده نبینم خطی سنگلی موخشی مونه کندیم من بطر سر و پای نو دختم برا سر رو تبشو لباسای نو تپوش گلیزار تو خطیش برا اتای حسن ریزا آمد ریزا انا همینطور سیدهی تو گفته های مرا از خاطر نبرا این خیلی مهم است رضا این چی؟ سلام آتا این زاچه وقتی زاچه بازیت که ها گذشت آتا این زاچه هیله‌دار تو زاچه هیله‌دار را از اسب دورتر نگاه دار باز خورده نمانند فهمیدم سلام برادران حسین بیا شوربا تیار خوش سیدعلی کاراشتم ساز همه قشلاق‌های قدی سرخاب اطراف چگن سودره خورد سودره کلان دره رجب فقیر را گشتم خوش خلقان بشاریش تیارند همه فقیران گلخنی واسه کی در میگیرد گفته شبها از سرسقاوه چشم نمیکنند از بلجوان چی خبر؟ حاکم سربازانش را در سربازخانه خون کرده دایم نگاه می‌دارد هیچ یکش را از آنجا دور شدن نمیماند باز چی؟ دولت قراول بگی هر روز آنها را در پای قلمش میدهد از سیقل چی خبر؟ پری روز به این طرف برآمده بود شب به چارباغ برگشت شب به چارباغ چه وقتی برگشت؟ چرا وقتی آمدنش را می‌پرسی برای تو چی فرق دارد واسه حاضر من میفهمونم حاکم وقت را کشال نمیدهد و یا دولت یا آلایا را حتما به بالای ما میفرستد از حمله کردن آنها ما پیش دستی کرده به بلجوان هجوم کنیم چی؟ نه اول لشکری سیقل را شکست دادن در کار درست میگی واسه لیکن سربازها کمان دارن ما نه پس با عیاری ما باید که آنها را به یگان دارد این گرگی باران دیده است کسی نمیداند که او به دام میافتد یا نه فرصت بسیار تنگ است تا به در تنگ کردن آنها چندین روز میگذرد در این میان یا دولت یا آلار به ما حمله میارند هر چی زودتر به بلجوان هجوم کردن لازم من یک نقشه دارم واسه همین بگاه از سرخاب میگذاریم شبانه به دره میبرایم سعید قل وقتی به چارباغ برگشتنش از همین دره میگذارد همین که نزدیک شد ما از شنکا خسته از دو طرف او را لغت میکنیم
فهمیدی؟ روید نازم از اون طرف سایداری تیار شد
دستور دادنی بودم. مگیر وزینشین کاسلسی میرزا اکرم اگر گریخته توانی وقت است خس خس خندت زن ریزا جان خندت زن تو این هیله را از کجا یافتی؟ رفتیم برات دراو کن. السلام علیکم تقصیر. و علیکم مانده ها. سلامت باشید. خواستید فراوان کن. بد نه میشود. رزق کودکا. سید علی من یک مصلحت داشتم. باغت را با من میفروختی؟ فروختن چه حاجت تقصیر؟ در باغ من برای شما دائما کشادگی کو. بالله عظیم مثل باغ خودتان. شما هم میتوانید در پهلوی من یک باغ سازید تقصیر. در آنجا نه اینکه یک باغ بلکه یک شهر ساختن ممکن است. آب میرسد، زمین هست، مرحمت سازید. اگر این باغ از آن من میشد اینجا یک عمارت میانداختم که از باغ میر هم بهتر و زیباتر باشد. تو تنهای دستت نمیرسد. کارت بسیار. اگر خواهی که تای من با تو یاردم میکنند. این دختر خودت؟ ها، دخترم. دخترت با من ده. وای فاتحه شدگی تقصیر. بنده دورا. دور شده. حراست از خدا بترسید. ناانصافا دور شو. ناانصاف. دیگه نشو زردی منو. ناانصاف. خار زردی میده.
خدا را شکر گوی که تو را زنده ماندم سگ مردار تستر باشه خوب شده است بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. علیکم السلام. غلامشان اینها را به حضرتم همچین یک توفه عاجزانه آوردم. پدرشان در یک دهه به عشر بها کرده داده بود. بسم الله. بگی بشم؟ بگی بخو آش شود. به شما حضرت همایونی بیکیسار فرمانگزاری جناب عالی در تمامی ناحیه های شرقی سلطنت معلوم و روشن است که قطعی نظر از اسیان واسه و یاغی های دیگری امثالی او در جمع کردن زکات و خراج هیچ یک تأخیر روی نداد. حتی نارسایی های سالهای گذشته ولایت به پررگی به خزینه درآمد. نصیب باشد غلام صادقتان سعید کل امروز پگاه واسه را دستگیر میکند یا میکشد و انشالله تقصیرم آتش شور و بلوا اسنده خواهد گردید. آمین. الله اکبر. واسه خودش کیست؟ کجاییست؟ آدمی تک جایی تقصیر. یک نفر جواز کش بوده است از دهه دره مختار. بدبخت رو من میشناختم. پارسال وقتی که از قبادیان به بخارا میرفتم من وی را به سیسی کرا کرده بودم. واسه تقصیر من عرضه دارم. چی عرضه داری؟ برادرم به شهر سبز به مردی کاری رفته بود. انا همان بگاه کسی را کشتند. او را به کس و به پناه دیده به زندان انداختند. باور کنید که برادری من آدم کش نیست و یک مسلمی بیازار است. خدا ترس است، پاک دل است. عدل و انصاف کنه. تقصیر انا عرضت قبول کوهستانی. خیر. قاضی تحقیق میکند. اگر برادرت آدم نکشته باشد آزادش میکند. هزار رحمت. تقصیر می ندارم. چرا سربازان را از پسشان نفرستادند؟ ترسیدند، گریختند. تقصیرم در پر از اوباشان و قاتلان بناگاه حمله نکنند گفته ترسیدم. حمله. جناب بک، جناب بک، جناب بک، ما در چارباغ با شورشگران جنگ کردیم. علیار دولت و سید قل همشان کشته شدند. چی؟ واسه را دستگیر کرده یا نه؟ واسه را نه، ما شکست خوردیم بک. دفشا کسوفل معلوم می شود که در معرکه می باشی یاغی و سه زفریاب. من شرمنده شدم، مقصرم، من گناهکارم، مستحق عتابم. هر عقوبتی که در حق این غلام بدبخت روا بینم میپذیرم. هر جزایی که دهید من رضایم. لیکن تقصیرم اگر این دفعه هم به کرم بنده نوازی از گناهم گذرم. حضرتم، من از سعید از سرخانتان نشستم. به نان و نمکتان قسم میخورم که من از اینجا صحت سلامت برگردم.
بیزاد و بالای هر یک آن ملعون ها بر آمدن تا همش را از دمی شمشیر نگذرانم. من دیگر به قلعه بر نمیگردم و ویشتانم و جانم قسم. در معرکه میم باشی شما با 3 ظفر یافت. چی؟ 3 ظفر یافت. واسه؟ هرگز واسه این دفعه هم جنگ و گریز کرده، حیله‌گری کرده، جان و سلامت برده تو خلاص و ظفر نیافته از تقصیرم. نه میراخور شهید شدنی سعید کل الحق ظفر شورشگران است. آنها باز دلیرتر شدند و واسه باز بلواگران زیاد همراه میشوند. دانسته باشید میراخور در جنگ حتی ظفر خرد به غالب قوه و قدرت نو میبخشد. اکنون واسه در کوه سسقاوه گلخن افروخته و بلجوان هجوم کند هم عجب نه، لیکن بگذار هجوم کند. چی؟ و بلجوان؟ من نفهمیدم تقصیرم. شما میراخور در علم حرب و سیاست تجربه کذایی ندارید. آدمانی هستند که برای به دست آوردن منصب کرسی تیارند که هزارها آدمان را قربان کنند نصف کنم، لیکن میلش ماند هجوم کند. چاه کن زیر چاه، این شاه و چاهی کنده خودشان میفتند. لو تدبیر را به کار بریم. گپ همین، اگر به شما یاردم لازم شود ما یک گروه سربازان را به مدد شما میفرستیم. اله آمین. آمین. ظفریارتان باد. آمین. الله اکبر. احتجاج بکن. بابالجوان. واسه انا سنگلی را آوردم. ترسیدی؟ ها ترسیدم. چرا نترسم که سری تو هوای میری گرفته است؟ خونی خلقان به تو ارزان شده است. آخر تو قضا گفته خلقان را به مردن برده ایستاده ای. حاکم و امیر لشکر دارند، توپ و تفنگ دارند. تو چی داری؟ تیاق؟ لشکرت کو؟ همین خلق سرلوچ و پایلوچ؟ تو که منقیت میزنی میکشی، او مگر خاموش میایستد؟ زندان نمیکند، طلب و تاراج نمیکند. خیال میکنی که منقیت آنقدر بی عقل است که به چنین کارها سرپند نمیرود؟ و خدا که واسه تو با این کارت هم سری خودت را هم سری این خلایق را برباد میدی.
احوال کودکان چی می شود؟ احوال موی سفیدان چی می شود؟ فکر کن واسه. من به تو جواب میگویم. شنو. گپای خام زدی سنگلی. بفهمی تا نشان دادی. اول اینکه مقصد من میر شدن نیست. انا همین فقیران مرا میری غزات، میری جنگ خواستند. راست میگم. دیگر اینکه سنگلی تو گفتی از دست این فقیران تیاق بعد از چی می آید؟ من میگویم که اگر خلق تیاقدار در غزا ناترس و پردیل باشند، تیاق هم کاری تو به تفنگ را میکند. جنگی مزاری دادرک رو نشونیدی؟ سیقون را کی زد؟ مینگ باشی را کی زد؟ انا همین فقیران سرلوچ و پایلوچ لگت کردند، کشتند، گریزاندند، اسلحه و اسبای آنها را غنیمت گرفتند. انشالله منقید شکست میخورد. ما تاجیکان از ضمیر منقید بزاره. با واسه خیزر نظر کردگی. هر چی گفتی از نام ما گفتی واسه. تو سنگلی با بالای علم و خرسنگ برا و با آوازی بلند به این مردم بگو که من نامردم، به ناموسم. آرو ناموسم همیتم را که از پدر و باباهایم به میراث گرفته بودم به منقید ارزان فروختم. من همین را به این فقیران میگویی، بعد من تو را جواب میدم میروی پی زندگی سگانت. رج معرکه. ریزا جان باز جر نشوی. اویسته تر. اگر جر شوم خطی خودو جر میشه. های ای بدی بلند سویا لبی دکانی، های ای خیرمانی گارو تنم گردانی، های گرب شوی خیب درم لرزانی، های گرب شوی خیب درم لرزانی، چی می ترسانیم، های می باری نمی باری چی می ترسانیم. های مهتابی شب است و من بکویت نرسون، های از خنده شیرینی تو من در هوسون، های من در هوسون چو بلبلی در قفسون. چی شود های خیرمانی گلای در درای چی شود های خود میدانی که مایلی هم دیگریم، های خود میدانی که مایلی هم دیگریم، های هر جا کی روی زودتر بیایی چی شود، های هر جا کی روی زودتر بیایی چی شود. های جوره جان تو بی وفایی نکنی، های من یاری تویم تو پر جفایی نکنی، های من یاری تویم مدام در فکری تویم، های تو فکر به جای دیگری جا نکنی، های تو فکر به جای دیگری جا نکنی. مرحمت که یک دور کنی مرحمت کن شما دیم بچه ها ریزا
زنگ زنجبیل بیار. رضا جان بیا شین. اوچه حسن اینجا شین. گلیزور بیا پیش دادارت را بشین. گلیزور کو بیو؟ تیز جواب دارم. بیا ایسته بشین. این طبق من. او بچه مخیطه نه رضا. انارگل من دخترم گلیزور را بریزا نامزد میکنم. همه اتان شاهد. خدا را شکر رحمت. اگر نصیب باشد و من از جنگ زنده و سلامت برگردم و رضا هم برگردد من او را داماد میگیرم. لیکن اگر نصیبم نباشد و من از جنگ برنگردم این کار را تو میکنی انارگل. آمین. الله اکبر. رسم و آیین همین است. نان شکنیم. گو قربان نان بشکن. بسم الله الرحمن الرحیم. به نیت نیک. یک دهنی کنی گرید. کنی به نیت خیر. مبارک شود. مبارک شود. گریه نکن جان شیرین. دل تا به قوت بگی. من با تو گپ دارم. آدم زود پیش آمدش نمیداند. برای همین بهتر که گپم را حالا گفته گیرم. از تو چی پنهان کنم؟ کاری که من پیش گرفتم کاری خوندار است. مبادا اگر من شهید شوم تو از تقدیر بدان و دلت خون نکن. انارگل من 20 سال و تو با یک بالین سر موندم. مهربانی دیدم. غمت رو خوردم. غمگسارم بودی. محبت تو بعد از مردن هم از دلم نمی رود. یاری عزیز من از تو راضیم. تو هم از من راضی باش. داغ کردی مرا واسه. دلم را خون کردی. الهی سلامت برگشته بیایی. من تو رای پیشتر هم زیادتر دوست می‌دارم. هر کجایی که باشی مرا با خودت بدار. من از تو راضیم واسه. یک کاری دنیا کنیم
من عبدالقیوم آوردیم. ملا عبدالقیوم خوش آمدی. حالی من رحم کن ملا عبدالواسه. تمامی را تا اینجا لعنتی هم بکنی بردارم. هر گناهی کردم اکنون جزایش را دیدم. الهی صدقت شوم ملا عبدالواسه مرا جواب ده. شیطان مرا از راه زد. احمق شدم، املاکدار شدم. توبه کردم ملا عبدالواسه. تمامی خانه و جایم، باغ و منزلم، همه اش از آنی تو بگیر. من با تو بعدتر صحبت میکنم. نصیر بابا گیره. خوب شده بره. السلام علیکم دوستان عزیز. خوش آمدن. یاری رسانید. یاری دیم. سلامت باشه. سلامت باشه. بسم الله الرحمن الرحیم. واسه اگر تو اسلحه از سید کلی شهید گرفتگی را پس دیهی، انا این مردم را پراکنده کرده به کشلاق‌هایشان گردانده فرستانی. حتما فرستانی. جناب حاکم گناهت را عفو و عشری که ساله قحطی را نیز کم میکنند. مسلمین شما به گپی آدمان اغواگر افتادید. میدان چیکار کردید؟ شما اسیان کردید، دست به فتنه و فساد زدید، از راه خطا گردید. جناب عالی و جناب بیگ لشکری جراری بیشمار دارند. اگر خواهند در یک میشه به هم زدن، همه شما را از دمی تیغ گذرانده میتوانند. ولی اگر شما از کردارتان پشیمان شده توبه کرده خانه به خانه هایتان بروید، جناب عالی و جناب بیگ گناهتان را میبخشند. بیگ فرمودند که تو وکیلان خودت را به قلعه فرست تا اینکه طلب‌های تو را، شرط و شرایط تو را حاکم از زبان آنها شنوند و نیزا با رضایتی تو و فقرا خوشا به خوشی برطرف شود. در همین خصوصا مقصد همه امان خونریزی نشود. جناب حاکم کش به کش جنگ و خونریزی را نمی خواهند. ویلش من راضی. از طرف ما گل قربان، شریف و نازی می روند. رضا من همینجا. عبدالواسه مرا با اینها همراه کرده فرست. با کلام شریف با تربت پاک خواجه بلجوان قسم من طرفی تو را گرفته به گپ بزنم. وای با گفته های من باور میکند. برادران
برای چی او به من باور نمی کند؟ عبدالواسه باور شد. من به سخن مرد باور میکنم، لیکن ما 4 شرط داریم. یکم، بک اشری 3 سال قحطی را نگیرد و از هر کسی که گرفته باشد برگرداند. دوم، ناحقانه را بیکار کند. سیوم، با واقعی خوالینگ و مزار دادرک یگان کس را گناهگار نکند. ایشم درست. چهارم، همه املاکدارانی بالجوان، یاخسو، توتقبول، طویلدره، کنگورد خوالینگ را بیکار کرده با جایشان کسی ما میخواستگی را تعیین کند. برای آزاد شدن قدرتمان میرسد. خودمان ملک را اداره میکنه. با کلام شریف ختم خورد. مقصد ما هم همین است. این گپ های خشک خالی شما همش دروغ است. ما را فریب نکنند. قولشون نوشته مهر مانند. ویکتور مهر مانند. خوب، من راضی. بگذار گفته شما شود. لیکن شما جنابان تا برگشتن وکیلان 3 اتون در همین جا میستید. آمین. از جاشان جنبیدن نمانه. چو بازمان دروازه را کشا. السلام علیکم. سلام علیکم. السلام علیکم. سلام علیکم. السلام علیکم. ریزا اینجا بیا. خیلی مرحمت، گذارید. السلام علیکم. رفتیم. خیلی گذارید، مرحمت. جنبید بچه ها. ها زودتر. السلام علیکم. السلام علیکم. غلامشان را آن همین ها اسیر گرفته بودن. بسیار عذاب دادن. شما به گپ این یاغی های لعنتی گوش نکنید. همه‌شان آدم کش، همه‌شان خونی زکاچی جناب عالی. خونی این باشی شهید سید قل بگردن این هاست. اینها را کشتن در کار، آویختن در کار، خانه هایشان را آتش زدن در کار. این نامرد یه بی‌لفظه تو را قسم میزند. تا بگید پدر نعلتی به ناموس دوز متهم. نه شما را کشتن و آویختن کمای. ای همه تو از زنده موزکشی کردن در کارن. دنبرت کجا شد؟ بیمان تو حافظی را پرتافته به دشمنان جناب عالی پیوستی. دنبورم را مانده آمدم تقصیر. حافظی را نپرتافتم. از آن روزی که با این خلق با اینها به طلب حقیقت آمدنم خواستی خداست. چون که من در بین اینها کلان شدم و از بازی که عقلم را شناختم با همینها ششت و خیز دارم. اینجا بیا. زکاتچی جناب عالی را یعنی یخشیبک را کی کشت؟ سعید قل را کی کشت میگویم؟ بلکه تو کشته باشی یا تو
کنی گبزن دولت و اللهیار را کی کشت؟ گبزن ملعون ها کی کشت؟ تقصیر ما به اینجا جوابگر نه دعواگر شده آمدیم. اول شما با طلبهای ما جواب دهید تقصیر، بعد ما با سوالهای شما جواب میدهیم. جوابگر نیو؟ دعواگر کی؟ کنی گیرد این یاگه های سربدار را زده برید و به زندان اندازه. شما حق ندارید. نه نابکارها جواب میدهید. لعنتی ها. ریزا اینجا بیا. کجا میرای؟ از جیبه کم نوسگی. حرام بته. بریختیم. واشه وکیلا در قواز زیافت خورده سادیه حاکم با آنها مشورت دارد میخواهد تو شرطهای خود را اندکی کم کنی. حاجی داملوی اشتراکشان در آن معرکه ضرور بوده است. گفتند که داملوی جواب ده وگرنه این مسئله حل نشده مونده است. خوب با شما جواب ملا حاجی، لیکن این دو همراهتان همینجا میستند. آمین. با شما گفتم که هر دویتان از جاتان نمی جنبید. کنی بسم الله الرحمن الرحیم بیاید حاجی داملو. واsse ما با دام فریب غلطیدیم. خواستن ما را زندان کنن، ما گریختیم. قربان شریف نابود شدن. گپ‌های مدرس همه‌اش دروغ بوده است. حاکم به سر ما شرباز انداختنی است. برادران مرگ بمانگید. خیزید غزات کنه. جور و ظلم از حد گذشت. ملک جزیرباد شد. خلقان خوار و زار. منغید ما را در دیار خودمان آدم حساب نمی کند. من به سر ظالمان تخ کشیدم. اگر ناموس دارید، اهمیت دارید، خیزید غزات کنه. اما تان بعد از تخ بگیرید. تخ نیابید تا یا خود چوب گیرید. تبر و تیشه گیرد، از ظالم قصاص گیرد. من میگویم ظالم گرگ باشد تو شیر باش، ظالم آتش باشد تو سیل باش. خیزید به غزات، مرگ یا نجات. برادران بکی بالجوان گرفت همه با قلعه. برادران با پیش قلعه از آنیمو جنبه همه تون با پیش.
رضا اکی واسه اکی واسه لشکری آسونقو در نارک جمع آمد. چقدر؟ یک عرصا. چیکار میکنه؟ بکوبیم. از این طرفت درشی درف جنبه جنبه بابا ما تیار به این طرف زود باشه بهتر جنبه زود باشه آخی اینها گویا که شرمانه یا موشیم حضرتم کارها رسوا شد من در نزد شما خدایگان کار نمیبرد منه آخ بر سرم کنید از اینجا از بارو بار کنید بار کنید زودتر بار کنید ریزا تو با کجا؟ نرو ریزا نرو
احتیاط کن. آیست‌تر. رضا جان، این کاری که تو کردی یگان فرزند انسان نکرد. کاش که تیر به من میرسید و تو زنده میماندی. واسه ما هرگز غلام نبودیم و نمیشویم. قصاص میگیریم. رضا جان، رضا جان، با تو چی شد؟ رضا جان چشمکاتو کشو. من تو را دوست میدارم، تو را از جانم دوستتر میدارم رضا جان. من عروس نشده، بیوه مانده. من قصاص میگیرم. من قصاص تو رو میگیرم. سواره را از این طرف گذارونید. گداها از این طرف روند. میانه گیر کنید.
برو آمدم آتش زنید آتش زنید گفت
السلام علیکم. السلام علیکم. سلام علیکم. او را با بخارا برید، شریکانش را قتل کنید. خوب شده است. من خودم میبرم تقصیر. بله بله خودم میبرم. سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولد سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحانه وتعالى إله قادر مقتدر قدير قهار سبحان فالق الإصباح سبحان مصرف الرياح سبحان الملك الفتاح سبحان الملك الجبار سبحان مكور الليل والنهار سبحان الواحد القهار سبحان الحليم الغفار سبحان مسير الليل والنهار سبحان المتجلي في الأسحار سبحانك يا أرحم الراحمين ارحمنا هیله‌گر بوده ای. خدا بزنم صاف نمیدانم. من درزه های تو را نمیگیرم. بگیر. اینا 4 درده با. نمیگیرم برا. میگیری صدقه چوام دخترک خطلانی. چی میشود که من ازاره یک باره که خرسند میکردی؟ نامک چی؟ انارگل. گلی انار. الهی خانه من از نوری روی تو منور شود. هیو پیشکم بشین. کم در دم بگیر. من تلخان دارم میخوری؟ سبحان المتجلي في الأسحار سبحانك يا أرحم الراحمين ارحمنا أنا الأبدي الأبد
برادران، فقیران مرا به بند کردند، ولی من در پیش ظالمان سر خم نکردم.